خب بچه‌ها، تو مدل اول ما گرمون رو میخوایم روی قسمت سینه کار بزنیم. فقط یه چیزی که در مورد لباس‌های گره‌ای باید بدونید اینه که حتما باید از پارچه‌های خیلی کش مثل ریون، ژرسه دوخته بشن. اولین کاری که کردم پنس سرشونه رو به کنفور منتقل کردم. شما با هر الگویی میتونید بدوزید، حالا میتونه الگوی آماده باشه یا خودتون بکشین، فرق نمی‌کنه. یقه رو 1 سانت از سرشونه داخل شدم و یه یقه 7 طراحی کردم. خب قسمت بالاتر از خط سینم رو میخوام به 3 قسمت تقسیم کنم. اول 4 سانت از انتهای سرشونم تو خط گردنم میام داخل، یه خط رسم کنم به نوک سینه، یه خط هم از توی حلقه. بعد میرم قسمت پایین کار. ببینین چون پارچم خیلی کشیه راحت میتونم پنسم رو از خط پهلو حذفش کنم، فقط چون پارچم خیلی کشیه بچه‌ها. و دوباره میام قسمت پایین کار رو هم به 3 قسمت تقسیم کنم. قسمت ها خیلی مهم نیست. ببینید شماره قسمت ها رو می نویسم که بعد وقتی که باز کردم گیجم نکنه. خط CF و خط کنار پنسم رو هم مشخص میکنم. حالا میام شروع کنم بارش دادن. هم این قسمت ها رو باید باز کنید که وزمان بدید، هم خط سینه رو ببینید به این حالت بریدم و از پنس کنفور کاملا جداش کردم. قسمت پایینم همینطور که میبینین خط ها رو میبرم که بتونم عوضمان بدم و باز میکنم به این شکل. حالا میارم روی دونه کاغذ میذارم با یه فاصله 4 سانتی. ببینید خط CF هم رو با خط یقم که 7 گذاشتم با یه فاصله 4 سانتی کنار هم دیگه و بقیه الگو رو عوضمان میدم. ببینید میزان عوضمانتون طوری باشه که خط پهلوتون، ببینید این خطی که الان باز شده در انتها خط پهلوه، زیاد تغییر نکنه، یعنی این دوتا مثلث بیان کنار هم دیگه قرار بگیرن. میبینید و شروع میکنم چسب زدن. میزان عوضمان با این قسمت مشخص میشه و چسب میزنم و الگوم الان آماده است. فقط چون الگوی من بچه‌ها شکست داره باید این شکست ها رو کاملا تو الگو از بین ببرم. هر جایی که شکست ایجاد شده یه خط منحنی تبدیلش میکنم. ببینید هم قسمت پایین هم قسمت پهلوی کار و هم خط پنسم رو. این الان درست جاییه که قراره به هم دیگه دوخته بشه. حلقم رو هم همینطور و سرشونم رو همه رو ببینی از حالت شکست خارج میکنم. دور تا دور الگوم رو با قیچی میبرم و بعد ببریم بندازیم روی پارچه. بهتره که پارچه‌ای که استفاده میکنین کشی باشه و همینطور از روی اوریب ببرید بچه‌ها که دیگه مطمئناً خیلی کش بیاد، چون هر چقدر بیشتر کش بیاد گره تو لباستون خیلی خوشگل‌تر وای میسته. الگو رو میذارم روی پارچه. ببینید این قسمت جلوی کار یعنی یقم و قسمت CF هم رو دولای بسته گذاشتم، بقیه قسمت ها رو میبرم به این حالت. این قسمتی که الان داریم میبینید در از دو طرف همون پنس کنفورمه بچه‌ها که باید دوباره به هم دوخته بشه و بعد قسمت پهلو و قسمت پایین کار رو از قسمت وسط که رو دولت های جایی که یقه هفتم رو طراحی کرده بودم رو میبرم و باز میکنم. سوزن ها رو در میارم و ببینید بچه این دو قسمت قراره به هم دوخته بشه، دو طرف پنسمه. با صابون علامت بزنید که وقتی باز کردین گمراه نشین. ببینید کامل باز میکنم کار رو، یقه هفتم رو میگیرم و دو طرف یقه رو میگیرم و میچرخونم، یعنی دو سمت پنس کنفورم رو دوباره میارم میذارم کنار هم. علامتش هم زده بودم که بدونم. این دو سمت رو بچه‌ها کافیه که دوخت بزنید تا انتهای گره‌تون، تا یه جایی میتونید دوخت بزنید، کامل که به هم نمیرسه چون گره اجازه نمیده. به محض اینکه اینا رو دوخت بزنید لباس گره‌ای شما توی ناحیه سینه آماده میشه. ببینید به همین زیبایی لباس گره‌ای دارین که روی ناحیه سینه گره قرار گرفته. حتما باید پارچه‌تون خیلی کش باشه. توی مدل دوم بچه‌ها من میخوام گره رو بندازم روی آستینم. باز به همون شیوه من از تاج آستینم حدوداً 20 سانت پایین اومدم و خطش رو کشیدم. آستین من بچه‌ها 3 ربعه و شروع میکنم خط‌های تیکه بالای آستینم، یعنی از اینجا قرار آستین نصف بشه، یعنی به سمت تاج خطایی میکشم که بتونم وزمان بدم. ولی نگاه کنین توی اون نقطه ثابته، تو نقطه‌ای که قراره گره من قرار بگیره ثابته. خطکشو میذارم و هی میچرخونم کار رو. هر چقدر بیشتر وزمان بدم گره بزرگتر و پرتری خواهم داشت روی آستین. ببینید
هم قسمت پایین رو باید عوضمان بدم، هم قسمت بالا رو. از همون خط 20 سانتی، یعنی جایی که گرم قراره شکل بگیره، از وسط نصف کردم آستین رو و این خط هایی رو که برای عوضمان بریدم همه رو طوری میبرم بچه ها که به تاج آستین که رسید صفر نشه، یعنی کاملا تاج آستینم جدا نشه، چون من نمیخوام تو قسمت تاج آستین اضافه داشته باشم، یعنی همون تاج اصلی آستینم رو داشته باشم. از قسمت گرم فقط میخوام عوضمان بدم. دوباره در قسمت پایین کارم ببینید قراره به این شکل باز بشه، میبینید به این حالت. تو قسمت پایین کارم همینطور، قسمت پایین کار رو هم فقط از سمت ناحیه‌ای که گره قراره بخوره برش میزنم، نه خط پهلو میخوام اضافه بشه نه خط پایین آستینم. میبینین نمیذارم از اونجا باز بشه کار، فقط توی قسمت گره من. بچه تعداد عوضمانی که میدین خیلی زیاد نمیخواد باشه، خیلی کم هم نباشه. ببینید من به فاصله 4 سانت 4 سانت 3 سانت 3 سانت عوضمان هم رو دادم. خب حالا بعد بیارم اینا رو بذارم کنار هم دیگه روی یک کاغذ الگو. ببینید تیکه پایین کار رو آوردم اول چسبوندم کنار هم دیگه و به اندازه 2 سانت 3 سانت ما بینشون عوضمان دادم. میبینید این عوضمانا به جنس پارچه‌ای که شما کار میکنین هم خیلی ربط داره، یعنی هر چی جنس پارچه‌تون ضخیم‌تر باشه میزان عوضمان کمتر بدین. ببینید تقریبا 20 سانت فاصله دادم تا قسمت تاج آستینم رو بچسبونم. دوباره همینقدر ببینیم ما بینشون رو 2 تا 3 سانت ما بین هر تیکه رو عوضمان میدم. این میشه خط آستین من، خطی که الان کشیدم به صورت خط چین میشه خط پهلوی آستین من. میبینید این خط رو رسم میکنم، حالت هلال شکستم به نمیذارم ایجاد بشه و حالا الگوی آستینم رو باز شروع میکنم به بریدن. اون 20 سانتی که بچه‌ها فاصله دادم بین تیکه بالا و پایین واسه اینکه وقتی که چرخش میکنه و گره ایجاد میشه آستینم رو دستم تنگ نشه. فهمیدین؟ مخصوصا پارچه هایی که یکم ضخامت بیشتری دارن، حالا پارچه‌ای که ظریف‌تر باشن کمتر هم میتونید عوضمان بدید. خب حتما آستین رو بچه‌ها از روی اوریب ببریم. ببینید من الان روی پارچه ریون دارم میبرم، اوریبش کردم و الگوم رو روی اوریب میندازم، خیلی قشنگتر میشه گره‌تون و خیلی خوش‌فرم‌تر وای میسه. الگوی آستینم رو میذارم روی اوریب پارچه همینطور که میبینید. قسمت وسط آستین رو گذاشتم بچه‌ها روی دولایه بسته. میبینید اون قسمت پهلوی آستینم، یعنی درز قسمت پهلوی آستینم. با فاصله 1 سانت همزا پاس دوخت بذارید، برای دور تا دور کار کافیه، بیشتر از اونم لازم نداره. دور تا دور کار رو 1 سانت زاپاس دوخت میذارم و شروع به برش میکنم. ببینید به این حالت میبرم کار رو. بعد از اینکه دور تا دور کارتون رو بریدین الان درز وسط آستینم بچه‌ها بسته است، یعنی دولایه بسته است وسط کارم. برای اینکه بتونید چرخش ایجاد بکنید و اون گره‌ای که میخواین رو ایجاد بکنید میاد چیکار میکنید؟ قسمت درز آستینم رو باز میکنم. میتونید روی دولایه باز هم بندازید کارتون رو ها، ولی من نمیخوام تیکه تاج آستینم دیگه جدا بشه. ببینید تا 20 سانت مونده به تاج آستینم فقط باز کردم، ما بقیش گذاشتم رو دولایه بسته بمونه. ببینید الان وقتی باز میکنم مثل یه چاک تا این قسمت بازه، تاجم یه سر است و اصلا برش نداره. حالا دوباره ببینید با 2 تا پیچ میچرخونم کار رو و بعد دوباره از همون قسمتی که جدا کرده بودم آستین رو به هم دیگه میام وصلشون میکنم. درز پایین تر از امتداد یعنی تاج آستینم رو دیگه نمیدوزم بچه‌ها. علت این که نمیدوزم اینه که خیلی خوشگل تر وای میسته آستینتون. ببینید به این حالت مثل یه چاکی پایین آستینتون و یه گره خیلی خیلی خوشگل روی آستینتون ایجاد میشه. امیدوارم از آموزش امروزم لذت بردید.